نور في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، وكان الله بما يعملون محيطا. و از کسانی که به خود خیانت می کنند جانبداری مکن، همانا الله افراد خیانتکار و گنهکار را دوست ندارد. آنان اعمال زشتشان را از مردم پنهان می کنند، ولی آن را از الله پنهان نمی کنند، در حالی که الله همراه آنان است. آنگاه که شبنگام پنهانی بر گفتاری که الله از آن خشنود نیست متفق می گردند و الله به آنچه می کنند کاملا آگاه است. نور في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي القرآن حياتي.